اصلا نمیدونستم گردشگری یعنی چی. اصلا گردشگر یعنی چی. دخترم تو دبیرستان امیرالمومنین درس خوند. رو کنکوری که داد قبول شد گفت من گردشگری قبول شدم. همه اهالی بلوز نزدیک گفتن که گردشگری چیه رشته زدی؟ گفت من این رشته رو علاقه دارم. حتی پدرش هم مخالف بود. گفت چرا معلمی نرفتی؟ کم کم فهمیدیم که یه رشته به نام گردشگری اینجور طول میاره. حالا اهالی الان فهمیدن که گردشگری بهترین رشته است. محتوای خود ما همه موفق